سلام، خیلی خوش اومدیم به دنیای فرم و محتوا. من بردیاپور بهرامی هستم و داریم در فرم و محتوای نظامی چرخ میزنیم و کیف میکنیم، لیلی و مجنون میخونیم. تا اینجا داستان رسید که اینا تو مدرسه عاشق همدیگه شدن و حالا میخوایم راجع به عاشق شدنشون ببینیم نظامی چی میگه. هر روز که صبح بردمیدی، یوسف رخ مشرقی رسیدی. خورشید رو میگه یوسف رخ مشرقی. کردی فلک ترنج پیکر، ریحانی او ترنجی از زر. انگاری که مثلا داره صبح رو توصیف میکنه دیگه، که انگاری یه ترنجی تو آسمون پیدا شده. و دستگردی میگه اینجا ریحان به معنی رزقه، میگه مثلا اونم یه ترنجی از طلا که خورشیده در واقع رزق اون ترنج، در واقع فلک ترنج پیکر کرده. لیلی ز سر ترنج بازی، هر روز صبح دیگه که اینا میرن مدرسه، لیلی ز سر ترنج بازی کردی ز زنخ ترنج سازی. میگه لیلی هم هی داره اشوه‌گری میکنه و خیلی هم دیگه فهمیده قیس عاشقشه. و این ترنج بازی هم رسمیه که عروس و دوماد تو عروسی که وارد از روی حالا تقلباً بخونم که بهتر بشه. رسمی که هنگام وارد شدن عروس به خانه داماد، بر سر دروازه که میرسه داماد بر عروس و عروس بر داماد ترنج میزنن و هم ترنج پرت میکنن و این ترنج رو هم از طلا میساختن. و حالا میگه لیلی هم داره همین کارو میکنه، میگه که به رسم ترنج بازی انگاری که دیگه این عروس دوماده قصه ما، از اون رخش یه ترنجی میسازه. ترنجم که دیدین که چین و چروک داره و اینها، و اون پیشونیشو داره، میگه پیشونیش یه چین و چروکیه، ناز و غمزه توی پیشونیش میندازه و شبیه ترنجش میکنه و پرت میکنه تو سر قیس هنری. زان تازه ترنج نو رسیده، نظاره ترنج و کف بریده. اینجا اشاره به داستان یوسف پیامبره که نظاره به طور کلی این تماشاچی، یا دیده باشین تو اکثر دربارا و اینها، چه هر مراسمی هست یه مشتی هم نشستن تماشاچی هن. و اون موقعی که یوسف وارد قصر میشه اینقدر خوشگله که به قول گفتنی ترنج از کف نشناسند و به جای ترنج دستشونو میبرن اونایی که نشستن یوسف رو میبینن. اینجا هم دوباره همونو از اون استفاده داره میکنن. زان تازه ترنج نو رسیده، نظاره ترنج و کف بریده. کف این کف دست. چون بر کف او ترنج دیدن، از عشق چو نار می کفیدن. کفیدن یعنی شکافتن، از هم میش گفتن. وقتی که می دیدن که این ترنج و در واقع وارد مجلس میشه و اینها، شد قیس به جلوگاه غنجش، نارنج رخ از غم ترنجش. نارنج رخ یعنی دیگه چیز میشد، داره اشاره میکنه که حالش داشت گرفته میشد، میگن ترش رویی داشت طرف. این به همون نزدیکه. و اون قنج و شکن و در واقع اشوهی که میکرد لیلی باعث میشد که دیگه حال قیس خراب بشه. برده ز دماغ دوستان رنج، خوشبویی آن ترنج و نارنج. یعنی بویی که این ترنج و نارنج با هم راه انداخته بودن، یه بوی راه انداخته بودن همه رو مست کرده بود. چون یک چندی بر این برآمد، افغان ز دو نازنین برآمد. دیگه اصلا حال هر دو دیگه اصلا خراب بود. عشق آمد و کرد خانه خالی، برداشته تیغ لاابالی. تیغ لاابالی شمشیریه که مثلا دست یه آدم لاابالیه، همینجوری میتونیم بگیم، یعنی یه شمشیری که دست یه آدم بی پروای نداره، میزنه خراب میکنه. و از اون طرف صفت خود تیغ هم اگه در نظر بگیریم، میگه عشق مثل یه شمشیریه که تو وقتی دست میزنی به یه جای دیگه، مثلا اینجوری نیست که اون تشخیص بده این چیه، این نبره، نمیدونم
اگر چیز خوبیه خرابش نکنه، چیز بدیه خرابش کنه و اینا. تنها تیغی که ما میشناسیم نبریده تیغ ابراهیمه که میخواسته سر اسماعیل رو ببره. بقیه تیغا به هر اراده‌ای خرابکاری کرد. و این هم میگه که عشق اومد و خونه‌شون رو خالی کرد. اون شعر معروفی هم هست: عشق که آمد برد هوش دل فرزانه را، دزد دانا بکشد اول چراغ خانه را. که میگه دلو میزنه، اون خونه، از اون خونه‌ای که بهش زده اول میزنه چراغو میکشه که بعد خونه رو خالی کنه. غم داد و دل از کنارشان برد، و از دل شدگی قرارشان برد. زان دل که به یکدیگر نهادند، در معرض گفتگو نهادند. در معرض گفتگو فتادند، اشتباه خوندم. زان دل که به یکدیگر نهادند، در معرض گفتگو فتادند. یعنی سر زبونا افتادن، آدم ها دیگه راجبشون حرف می زدن. این پرده دریده شد ز هر سوی، وان راز شنیده شد به هر کوی. رسوا شدن، همه راجبشون حرف می زدن. زین قصه که محکم آیتی بود، در هر دهنی حکایتی بود. کردند بسی به هم مدارا، تا راز نگردد آشکارا. تلاش بیهوده هم میکردن، این سعی میکردن هی رازشون سر به مهر بمونه، کسی نفهمن اینا با هم میرن و میان، کسی نفهمن اینا عاشق شدن. ولی خب ملت داشتن براشون هی شایعه درست میکردن دیگه. چرا؟ چون بند سر نافه گرچه خشک است، بوی خوش او گوای مشک است. دیگه سر مثلا بند ناف درست خودش خشکه، اون بو نمیده، ولی اون مشکی که توشه که اون رسوا میکنه دیگه. اون بو در واقع بو رو پخش میکنه و رسوا میشه. یاری که ز عاشقی خبر داشت، برقع ز جمال خیش برداشت. حالا خیلی جالبه، خود عشق این دوتا رو تشبیه میکنه به یه عاشقی که خبر داره از عاشقی و میگه چیز میکنه. خود اون عاشقیه که مثلا بخواد سر کار، چی میگن، کارگر بیفته، مثل یه آدمیه که مثل یه عاشقیه که برقه از رو صورتش بر میداره، یعنی خودش رو لو میده. کردند شکیب تا بکوشند، وان عشق برهنه را بپوشند. در عشق شکیب کی کند سود، خورشید به گل نشاید اندود. میگه صبر و این کارا فایده نداره که عشق قضیه. مگه میشه مثلا با گل ورداری جلو آفتاب بپوشونی؟ نمیشه. چشمی به هزار غمزه غماز، در پرده نهفته بود چون راز. زلفی به هزار حلقه زنجیر، جز شیفته دل شدن چه تدبیر. زان پس چو به عقل پیش دیدند، دزدیده به روی خیش دیدند. یا دزدیده به روی خیش دیدند. حالا بحثش اینه، میگه که خیلی جالب، اینجا هم باز علامت گذاشتم که ببینید معلوم نیست کدومشو داره تقریبا راجع به کدوم میگه. الان ما حدس میزنیم، ولی بخوای واقعا به ارجاع زبانی بخوای بگی که این کدومشونه، داره قیسو میگه یا لیلی رو، ما نمیدونیم، نمیشه خیلی درست تشخیص داد. چون در واقع اینم از داستان داریم که هر دوتایی هم عاشق هم دیگه بودن. و اینجا به عقل پیش دیدن یعنی عقلشون رو به کار انداختن و پیش بینی کردن به خاطر مثلا اتفاقایی که بعداً ممکنه اتفاق بیفته. تصمیم گرفتن که دزدیده و زیرچشمی به هم نگاه بکنن. دزدیده به روی خیش دیدن یا دزدیده به روی خیش دیدن. چون شیفته گشت قیس را کار، در چنبر عشق شد گرفتار. از عشق جمال آن دلارام، نگرفت به هیچ منزل آرام. گمش کردم، ببخشید. از عشق جمال آن دلارام، نگرفت به هیچ منزل آرام. در صحبت آن نگار زیبا، می بود ولیک ناشکیبا. یک باره دلش ز پا در افتاد، هم خیک درید و هم خر افتاد. وانان که نیوفتاده بودند، مجنون لقبش نهاده بودند. او نیز به وجه بینوایی میداد بر این سخن
گوایی داره. اوضاع دیگه اینجا کم کم حالا قیس دیگه تغییر اسم میده. حالا بجز یه بار منم سعی کردم تا اینجا اسم قیس رو بیارم وقتی که بگم به جای مجنون نگم الان اینجا تا خود داستان به ما اجازه بده. یه بار دهنم در رفت و میگه که قیس کارش خراب شد و کار از خرکش در رفت و خیک دریده شد و خرم افتاد و همه چی تشت رسواییش هم از بوم افتاد و ولی اونایی که نیوفتاده بودن، اینجا حالا مشخصه دیگه منظورش این، اونایی که عاشق نبودن در واقع به قیس لقب مجنون دادن. مجنون به معنی جن زده، این دیوانه شده، جن زده شده. و مجنون هم خیلی پذیرفت و بله خیلی هم درست میفرمایید، من خودم هم گواهی میدم که من اصلا مجنون شدم، اصلا دیوانه این لیلی شدم، خیلی هم تایید میکنم. و از اون ادامهش، از بس که سخن به طعنه گفتند، از شیفته ماه نو نهفتند. از بس که ملت یک کلاغ 40 کلاغ کردن و چرت و پرت گفتن و شایعه درست کردن و اینها، دیگه لیلی رو بردن تو خونه، از مجنون قایمش کردن. از بس که چو سگ زبان کشیدند، زاهو بره سبزه را بریدند. یعنی دیگه لیلی رو نذاشتن بره مدرسه، بردنش خونه و اونجا دیگه نگری گفتن تو دیگه نمیخواد بری مدرسه. لیلی چو بریده شد ز مجنون، میریخت ز دیده در مکنون. و این در مکنون گفتیم یعنی دری که پنهانه، اما خود دری که زیر آب مثلا خیلی جلو چش نیست. و اینجا هم یه شرح صحنه‌ای، نفع درست گفتم، یه شرح صحنه‌ای میگه که میگه لیلی میرفت قایمکی گریه میکرد از اینکه از مجنون بریده شده. مجنون، حالا از این ور لیلی که این کارش بود گریه بود، مجنون چو ندید روی لیلی، از هر مژه‌ای گشاد سیلی. یه جوری گریه میکرد، اینقدر حالش بد بود که انگار از هر مژه‌اش یه سدی رو شکست. اون که قمیشی میگه سد شکستیم دنیا را برد، اینم انگار مژه‌اش پشتش یه سدی بوده، این سد شکسته، سیل از هر مژه‌اش روانه. میگشت به گرد کوی بازار، در دیده سرشک و در دل آزار. آزار به معنی غم و درد و رنج و اینا، امروز بیشتر به معنی اذیت کردن مثلا استفاده میکنیم. یه خورده نزدیک هست ولی دقیق ترش زخم و غم و ایناست که به دلش بوده. میگه توی دیدش اشک بود و تو دلش غم و اندوه و اینا. میگفت سرودهای کاری، میخواند چو عاشقان به زاری. حالا خیلی جالبه اینجا هنوز که داره مجنون رو به ما معرفی میکنه، مجنون رو داره به عاشقا تشبیه میکنه. این جمله یادتون باشه، جلوتر یه جای اصلا میبینیم که مجنون دیگه میشه سمبل عاشقی. هنوز برای ما این داستان داره اطلاعات ذره ذره به ما میده. هنوز مجنون مثال یه عاشق یونیکی که ما نشناسیم و اینا نیست. هنوز مجنونم یه عاشقیه که ما یه تصور عامی از عاشقی داریم. میگه ولی میدونیم مثلا حال عاشقا زاره و فلان و اینا. میگه مجنونم مثل همونا بود، خیلی حال زاری و اینا داشت و بعد اینو میبره یه کاراکتری براش خلق میکنه یونیک. او میشد و میزدند هر کس، مجنون مجنون ز پیش و از پس. همه دنبالش افتاده بودن، نوشتی که مینداختن مجنون صداش میکردن و او نیز فسار سست میکرد، دیوانگی درست میکرد. اونم خیلی فسار یعنی افسار، سست کردن افسارم یعنی که یه چیزی رو داره جلوشو نمیگیره. وقتی میخوای دیوانگی نکنی باید جلو چی رو بگیری؟ جلو یه نفسی رو بگیری دیگه. نه میگه جلو نفسشو نمیگرفت، شل گرفته بود ماجرا رو، اون افسار نفسشو ول کرده بود کامل. مثل وقتی که مثلا آدمی مثلا میگن وقتی مست میکنی کارایی میکنی که شاید تا قبلش جلو خودتو میگرفتی و یک حجابی رو از بین میبره و تو یه سری کارا رو میکن. این هم در واقع میگه دیوانگی درست میکرد، یعنی خیلی کار تمامی رو انجام، قشنگ دیوانگی میکرد. میراند خری به گردن خورد، خر رفت و به عاقبت
رسن برد. با اون گردن خوردش، با اون حال نزارش، یه خری رو همینجوری داشت میبرد که اون حالا نفسش بوده و اون زندگیش و روزگارش. ولی میگه که برعکس شد، خره دیگه رفت و افسارش هم برد، یعنی دیگه اصلا هیچ کنترلی نداشت روی اوضاع احوال. دل را به دو نیم کرد چون نار، اینم خیلی تصویر قشنگیه. دل را به دو نیم کرد چون نار، تا دل به دو نیم خواندش یار. میگه که دلش رو مثل انار دو تا تیکه کرد. برای چی این کارو کرد؟ برای که یاره بشناستش، که یارش بشناسه که ببین آها یه آدمیه که دیگه مثلا اگرم همینجوری یه نگاه بکنه بگه آها یار من اونه که دلش دوتاست، بقیه همه یه دل سالم یک پارچه دارن، این دلش دو تیکه است. اینو سریع بشناسه. کوشید که راز دل بپوشد، با آتش دل که باز کوشد. یعنی میگه کی در میفته با همچین چیزی؟ میخواست راز دلش رو بپوشه. این تعبیر رو مثلا میگم سعدی خیلی چیزه از نظامی تاثیر گرفته، شبیه اینو داره که نبود بر سر آتش میسرم که نجوشم، به هوش بودم از اول که عشق که دل به کس نسپارم، شمایل تو بدیدم و نه عقل ماند و نه هوشم. و که میگه نبود بر سر آتش میسرم که نجوشم، منو گذاشتی در دم آتیش میگی نجوش، نمیشه. اینم همینه، میگه که کوشید که راز دل بپوشد، ولی آتیش دل که شروع شده دیگه چجوری میشه مهارش کرد؟ خون جگرش به رخ برآمد، از دل بگذشت و بر سر آمد. دیگه کار از دلش گذشت، دیگه جونش داشت به سرش میرسید دیگه. او در غم یار و یار از او دور، دل پر غم و غمگسار از او دور. چون شمع به ترک خواب گفته، ناسوده به روز و شب نخفته. یعنی شمع وقتی که تاریک میشه روشنش میکنن دیگه، شمع خواب نداره، شمع تو روز میخوابه. میگه اینم مثل شمع دیگه خواب نداره، شب بیداره و روز و شب هم دیگه آسایش نداره. میکشت ز درد خیشتن را، میجست دوای جان و تن را. میکند بدان امید جانی، میکوفت سری بر آستانی. هر صبح دمی شدی شتابان، سرپای برهنه در بیابان. هر روز سر و پا برهنه. حالا داره بعدن جایی که سر تا پا برهنه، ولی اینجا سر و پا برهنه، که سر برهنه هم اون موقع به همون اندازه نشان بیخیالی و ترک دنیا و ایناست. یعنی کسی که دستار نمیبست، کلاه سرش نمیذاشت، خیلی دیگه در واقع اون چی میگن، اون درس کد میخوام، اون عرف اون موقع رو رعایت نمیکرده. اون چیزی که باید در واقع رعایت می شده و رسم لباس پوشیدن بوده، اونو میزده زیرش و اصلا دیگه خیلی گستاخه ها، این کلمه رو میخواستم، خیلی گستاخی بوده اگر کسی کلاه یا دستار نمیبسته. بعد میگه که اینم همین جوری بود، هر روز همینجوری این ور اون ور میگشت و هی حالش خراب بود و دیگه داشت کم کم بیابون گرد میشد و اینا. سر صبح هم سری پا میشد، سر و پا لخت، بدون کفش و بدون کلاه و اینا بلند میشد میرفت تو بیابون. و که حالا او بنده یار و یار در بند، این حالش اینجوری خراب بود ولی خب ازش دور بود. او بنده یار و یار در بند، از یک دیگر به بوی خرسند. بوی و اینجا هم بو رو در نظر بگیرید، هم بو یه معنی خیلی جالبی داره توی ادبیات ما، به معنی آرزو. اینجا هم همینه، یعنی یا هم معنی بو رو میتونیم ازش بگیریم که چیزی که به مشام میرسه، میگه همین اینقدر از هم دور بودن اینا، هم یه بوی از هم دیگه به هم میرسید، اینا خوشحال بودن یا نه داشتن با آرزوی هم دیگه حال میکردن. یعنی این که داشت عاشقیه تو اون هوا و اون در واقع میله و خواستنه. هر شب ز فراق بیت خانان، پنهان رفتی به کوی جانان. مجنون رو میگه، هر شب یه بیتی میخوند و شعر میگفت و میرفت قایمکی به کوی جانان. در بوسه زدی و بازگشتی، هم فقط درو
میبوسید و برمیگشت. در بوسه زدی و بازگشتی، باز آمدنش دراز گشتی. ولی دیگه سری میرفت ولی سری بر نمیگشت. رفتنش به از شمال بودی، باز آمدنش به سال بودی. رفتنش مثل باد بود، مثل باد میرفت ولی دیگه مثل انگار یه سال طول میکشید تا برگرد. در وقت شدن هزار پر داشت، چون آمد خار در گذر داشت. دیگه موقعی که میمد انگار با پر میمد، پرواز میکرد میمد، هزار تا بال داشت پر میزد میمد، ولی وقتی میخواست برگرده انگار دیگه خار سر راهش بود. میرفت چنان که آب در چاه، میآمد صد گریوه بر راه. دیگه مثل موقعی که آب داره تو چاه میره میجوشید و میرفت، ولی موقع برگشتن انگاری که یه مسیر خیلی طولانی تری یا خیلی مسیر صخره‌ای و سخت و کوهستانی جلو پاش بود. پایابله چون به یار میرفت، بر مرکب راهوار میرفت. پایابله برای که پا برهنه میرفت توی بیابون و اینا، پاش همه تاول و آبله داشت. این پای آبله دار کلا اینم باز یه موتیفی خیلی استفاده میشه به معنی مثلا سخت راه رفتن، به معنی که یه مسیری رو سختی که بره میگن انگار پاش آبله داره تو اون مسیر، خیلی با اکراه و اینا میره جلو. پایابله چون به یار میرفت، بر مرکب راهوار میرفت. ولی وقتی که داشت میرفت سمت یار، همین پای آبلهش انگاری که سوار یه مرکب خیلی تندی بود. باد از پس داشت چاه در پیش، کامد به وبال خانه خیش. گر بخت به کام او زدی ساز، هرگز به وطن نیامدی باز. یه جوری میرفت اونجا که انگاری که مثلا موقع برگشتش به خونه انگاری که یه کار سختی میخواست انجام بده و این که برمیگشت به خاطری که اونجا به کام دلش نمیرسید. اگر به کام دلش میرسید دیگه اصلا بر نمیگشت، کلا به وطنش یا به خونهش و اینا بر نمیگشت اصلا. خب بله، این ما میرسیم بریم یه بخش دیگر رو هم تو همین ویدیو در خدمتتون باشیم. بخش 13 در صفت عشق مجنون حالا میخواد صحبت بکنه. سلطان سریر صبح خیزان، سرخیل سپاه اشک ریزان، متواری راه دلنوازی، زنجیری کوه عشق بازی. دیگه حالا مجنون داره توصیف میکنه کسی که متواریه، یعنی گم پنهان شده. وقتی مثلا میگیم طرف متواریه، ما الان میگیم به معنی فراری، ولی این پنهان شده است معنی اصلیش. زنجیری کوی عشق بازی، دیگه دیوانه شده. قانون مغنیان بغداد، بیاع معاملان فریاد. یعنی داره چیز میکنه، مجنون رو میگه، داره اصلا اینقدر آه و ناله میکنه مثل مغنیای بغداد. مغنی به معنی موسیقیدانه که مثل قانونشون، ساز قانونشون که واقعا اونا عالی شب و روز دارن ساز میزنن، این داره آه و ناله میکنه مثل اونا و حالا حال خوشی هم داره دیگه. یعنی مثلا داره آه و ناله میکنه از عاشقی و داره تشبیهش میکنه به ساز قانون موسیقیدانای بغداد. تبال نفیر آهنین کوس، رهبان کلیسای افسوس. خیلی اوضاعش خرابه دیگه، یه جوری مثلا افسوس رو به یک کلیسایی تشبیه کرده که این رهبانش شده، راهبش شده، رفته اونجا بست نشسته از اون عاشقی و بیرون هم نمیاد و طبلم میزنه که صداش تا آسمون میره. جادوی نهفته دیو پیدا، هاروت مشوشان شیدا. و میگه که عشق خودش پنهانه، یعنی هم حسشو داره، میگه یه حسیه و اون حسه بیرون خودش نمیتونیم، انتزاعیه عاشقی، ولی اون دیوی که داره عاشقی میکنه رو که مجنونه، اینجا دیو یعنی دیوانه، ما میبینیمش. یا این که میتونه به لیلی هم اشاره بکنه که عشق خودش پنهانه، یعنی لیلی تو خونه است ولی حکایت عشقشونو مجنون سر کوی و بازار
داره داد میزنه. هاروت یه داستانی داره، حالا اگر خواستین بعد سرچ کنید بخونیدش. هاروت و ماروت یه دوتا جادوگرن و اشتباه، یعنی خطایی که میکنن تو داستان این شکلیه که یه رازی رو به اینا میگن نگو اینو، که بعد زهره میاد، ستاره زهره میاد اینا رو گولشون میزنه، این راز عشق رو برملا میکنه، اون راز رو برملا میکنن، راز عشق نیست ولی راز رو برملا میکنن. این میگه اینم مثل هاروت مشوشان شیدا بود، اینم داشت قرار نبود این لو بره این قضیه، ولی مجنون داره یه کاری میکنه که اصلا این بر سر کوی بازار داره پخش میشه. جادوی نهفته دیو پیدا، هاروت مشوشان شیدا. کی خسرو بی کلاه و بی تخت، دل خوش کنه 100,000 بی رخت. اینجا واسه خودش توی اون تک و تنها بدون کلاه و بدون تخت و همه اینا واسه خودش پادشاهی میکرد تو دنیای خودش مجنون، و دل خوش کنه 100,000 بی رخت. میگن دشمن شاد کن. این هم یه آدمی که مثلا اینجوری بود که وضعش 100,000 تا آدم بدبخت و بیچاره و بیرخت و لباس میدیدن دلشون خوش میشد، میگفتن نگاه این وضعش از ما خیلی بدتره. اقطاع ده سپاه موران، اورنگ نشین پشت گوران. داره کم کم حال و وضع بیابون نشینیشو میگه. دراجی قلعه های وسواس، دارنده پاس دیر بی پاس. و دراجه و دستگردی میگه که به معنی برج هایی که اطراف قلعه میسازن، و این میگه داره واسه خودش قلمروی درست میکنه، ولی مثلا از پابرندگی و تو مثلا زمین گشتن فرمان رواییش مثلا سربازاش مورچن، داره سپاه مورچه ها رو فرماندهی میکنه، ولی مثلا پشت گور خر، مثلا تخت پادشاهیش، اورنگ پادشاهیش و اینا پشت یه گور خریه، و مثلا اون دراج اون قلعه هایی که اطراف چیز میسازن این هم داره، ولی خب کسی پاسبانیش نمیکنه، و مثلا برای نگهبانی از قلعه کسی رو نداره، خودشه، همه اینا خودشه و یه دار و دسته واسه خودش، یه جهانی رو واسه خودش خلق کرده، ولی ایناست اجزاش. که یادم به یه شعری افتاد که یادم نیست از که میگه پادشاهان ممالک خطیم، صفحه مشق ما قلمرو ماست. مجنون غریب دل شکسته، دریای ز جوش نانشسته. یاری دو سه داشت دل رمیده، چون او همه واقع رسیده. یه چند تا رفیقم داشت با خودش، یا 4 تا دیوونه مثل خودش هم جمع شده بودن دنبالشو، عاشق بودن البته مثل خودش، و یه دریای ز جوش نانشسته، خیلی آدم بیقراری شده بود دیگه. این آدم یه 2 3 تا رفیقم داشت. با آن 2 3 یار هر سحرگاه، رفتی به طواف کوی آن ماه. میرفتن حج، انگاری که مثلا چند تا حاجی را افتادن دارن میرن حج، و اون 2 3 نفرم با هم میرفتن و اونجا طواف میکردن. بیرون ز حساب نام لیلی، با هیچ سخن نداشت میلی. اصلا راجبه هیچی دلش نمیخواست صحبت بکنه بجز وقتی حرف لیلی بود، اصلا هیچ موضوع دیگه ای رو دوست نداشت، بقیه موضوع رو آف تاپیک میدونست. هر کس که جزین سخن گشادی، نشنودی و پاسخش ندادی. اصلا خوش میزد به کری، اگر راجب لیلی صحبت میکنی میشنوم جوابتو میدم، راجب لیلی صحبت نمیکنی نه گوش میدم اصلا نه جوابی بهت میدم. آن کو که نجد بود نامش، لیلی به قبیله هم مقامش. یعنی اون کوهی که اسم اون کوهی که در عربستان بود، قبیله لیلی هم اونجا بود و تو همون کوه نجد بود که این لیلی مجنون همیشه اونجا توی اون کوه نجد و اینا خیلی دور دور میکنه. از آتش عشق و دود اندوه، ساکن نشدی مگر بر آن کوه. بر کوه شدی و میزدی دست، افتان خیزان چو مردم مست. حالا مجنون رو میگیدیم، اونم همش اون کوه نجدی که قبیله لیلی اونجا بود، این مجنون همش ول بود تو اون کوه، همینجوری مثل آدم مست همینجوری لنگ لنگون و افتان خیزان میرفت و اینا. آواز نشید برکشیدی، بی خود شده سو به سو دویدی. توصیفش میکنه دیگه، یعنی آواز میخونه و از این ور به اون ور و
وانگه مژه را پرآب کردی، با باد صبا خطاب کردی. حالا دیالوگ مجنون به باد صبا که ای باد صبا به صبح برخیز، در دامن زلف لیلی آویز. گو آنکه به باد داده توست، بر خاک ره افتاده توست. از باد صبا دم تو جوید، با خاک زمین غم تو گوید. بادی بفرستش از دیارت، خاکیش بده به یادگارت. هر کو نه چو باد بر تو لرزد، نه باد که خاک هم نیرزد. وان کس که نه جان به تو سپارد، آن به که ز غصه جان برآرد. گر آتش عشق تو نبودی، سیلاب غمت مرا ربودی. ور آب دو دیده نیستی یار، دل سوختی آتش غمت زار. حالا تا اینجا یه دور بیایم بعد ادامه بدیم. داره با باد صبا صحبت میکنه، میگه که برو پیش لیلی، یه بادی تو زلفش بتاب و یه خورده مثلا تازه بشه فضا و اینا. باد صبا هم که چیز دیگه، در واقع مسنجر اون موقع است، پیام رسان اون موقع است دیگه، که خیلی داریم به شدت این باد صبا قراره که یه خبری رو ببره بیاره و اینها. اگر عاشقه داره با باد صبا، خیلی داریم که حرف میزنه میگه برو بهش بگو، یا باد صبا میاد. مثلا اون شعر حافظ که ای پیک که داره اینجوری هان چه خبر، همچین چیزی یادم نمیاد ببخشید، ولی داره باش صحبت میکنه که چه خبر، مثلا از یار چه خبر. مال حافظ گفتم؟ نه مال سعدی است، ببخشید بگذر. وانگه مژه را پرآب کردی، با باد صبا خطاب کردی. گفت اونجا برو واسه خود اینجا یه دوری تو زلف لیلی بزن و بهش اینا رو بگو اونی که به باد داده تو شده، من خودشو میگه برو بگو اونی که تو به باد دادی افتاده تو راه، افتاده به خاک توه، داره سراغ تو از باد صبا میگیره، داره از عشق تو داره با زمین دیگه صحبت میکنه و ازش بخواه که حالا اونم یه پیغامی رو به باد صبا بده که برگردونی براش. ازش بخواه، خودت بهش بگو، میگه تو برو بهش بگو یه پیامی بده که من ببرم برای مجنون. و داره دعا میکنه که میگه هر کو نه چو باد بر تو لرزد، نه باد نیست باد. یعنی داره نفرین میکنه، میگه هر کسی که اصلا عاشق تو نیست، اصلا هر کی که با تو نیست، هر کی مثل باد به خاطر تو نمیلرزه، اصلا نیست باد، ایشالله نابود بشه که به یه خاکی هم نمیارزه. و اون کسی هم که جانش به جونشو به تو نسپاره، جونشو برات فدا نکنه، همون بهتر که اصلا از قصه جونش در بیاد. و داره اینجا خیلی تصویر جالبیه، میگه اگر آتیش عشق تو نبودی، تازه داره خوشحالیشو از عشقش بیان میکنه، میگه بهش بگو اگر آتیش عشق تو نبود، یه سیلاب، یعنی اشکش مثل سیل میومد من رو نابود میکرد، ولی این آب و آتیش با هم اینا یعنی همدیگر رو خنثی میکنن. این آتیش دلشو اشکش یه خورده سبک میکنه، سیلش هم با آتیش یکم جلوشو میگیره و نمیذاره که بره جلو. حالا ادامش: خورشید که او جهان فروز است، از آه پرآتشم به سوز است. یعنی تازه میگه اینقدر خورشید عشق من زیاده و آتیش عشق من زیاده که میگه، حافظم میگه که خورشید ذره است که در آسمان گرفت، خورشید شعله است که در آسمان گرفت. زین آتش نهانی که در دل من است، خورشید شعله است که در آسمان گرفت. این همونه، میگه اینقدر این آتش عشق زیاده توی دل من که اصلا خورشید یه خود شعله است، اصلا آتیشی هم که خورشید داره از دل من داره، منبعش اینجاست. ای شمع نهان خانه جان، پروانه خیش را مرنجان. جادو چشم تو بست خوابم، تا گشت چنین جگر کبابم. ای درد و غم تو راحت دل، هم مرهم و هم جراحت دل. قند است لب تو گر توانی، از وی قدری به من رسانی.
کاشفتگی مرا در این بند، معجون مفرح آمدان قند. داره میگه که ای کسی که همش اینا پیغامایی که قراره باد ثواب لیلی بده، میگه که جادوی تو چشم خوابم و بست. خیلی باز تضاد جالب ایجاد میکنه. ما برای خوابیدن چشمونو میبندیم و دیگه بیدار نیستیم، ولی میگه خواب خوابیده پیش من. یعنی یه مثلا تضادهایی که مخالفشو میگه که منفی کنه اون چیزی که ما میدونیم. مثلا حافظ داره در سراپای به جز این نکته که حافظ تو ناخشنود است، در سراپای وجودت هنری نیست که نیست. اینجا مثلا دومی رو دو جور میتونیم بخونیم، نیست که نباشد، یعنی داره میگه همش هنره. بعد نمیدونم اونجایی که یا مثلا مولانا میگه که جمله شاهان بنده خودند، مردگان زنده خودند. هر کسی عکسش هم میتونه باشه دیگه. حالا اینجا وقتی خواب میخوابه یعنی دیگه خوابی وجود نداره، خواب دیگه نیست و همش بیداریه. میگه حالا جادوی چشم تو بست خوابم، یعنی خوابم دیگه گرفته خوابیده، دیگه چشش بسته است و دیگه خوابی برای من نیست. تا گشت چنین جگر کبابم، این کبابم میمش مال جگره، جگرم کباب گشت، تا گشت جگرم چنین کباب. و ای درد و غم تو راحت دل، هم مرهم و هم جراحت دل. که این هم خیلی حالا ترکیب خیلی پرتکراریه که هم عشق درد هم درمانه به انواع مختلف. یعنی کسی حاضر نیست خیلی درد عشق و بیخیال شه. سعدی به خصوص آدمیه که خیلی در حین نالیدن خیلی هم خوشحاله از اون مریضی که داره. و این موتیف خیلی هست تو ادبیات ما که درد رنج عاشقی رو حاضر نیستیم به چیز دیگه ای بدیم عوض کنیم. و حالا بهش میگه آقا اون قندی که تو رو لبته، حالا یه خورده از اون قندم به من بده دیگه، یه قدری به من قند بده که آشفتگی منو تو این بند بیاد، این معجونه مثل آب قندی بیاد یه خورده حال منو جا بیاره. هم چشم بدی رسید ناگاه، که از چشم تو افتادم ای ما. بس میوه آبدار چالاک، که از چشم بد افتاد بر خاک. داره میگه مثلا فکر کنم چشم کردن که از چشم تو افتادم. یعنی حالا از چشم تو افتادم دو معنی داره، یعنی همین که همون از دیگه برات ارزشی ندارم که میگی مثلا فلانی از چشم افتاد، و هم معنی ظاهریش دیگه از چشمش پنهان شده دیگه، جلو چشش نیست. میگه چشمون کردن، یعنی اینکه داره یه شکایتی میکنه از مجنون که آقا من از چشت افتادم، ببخشید از لیلی، که میگه من از چشت افتادم، تو تلاشی نمیکنی به ما برسی، بابا تو هم یه پیامی بده، یه چیزی از خودت بگو، اینجوری رفته قایم شدی انگار من چشم خوردم از چشت افتادم. و که داره توضیح میده، میگه که خیلی میوه آبدار خیلی زیادی به خاطر یه چشم بد میفته به خاک و تمامش میره. انگشت کش زمانش کشت، زخمیست کشنده زخم انگشت. این زخم انگشت، این که میگه انگشت نما شدن، میگه زخم کشنده ایه. ما انگشت نما شدیم. از چشم رسیدگی که هستم، شد چون تو رسیده ای ز دستم. تو مثل یه میوه رسیده هستی و اینا، که به خاطر هم چشم زخم و این زخم انگشت و اینا از چشم دور شدی و اینها. نیلی که کشند گرد رخسار، هست از پی زخم چشم اغیار. یه سرمه، حالا نیلی یه ماده‌ای که میزنن به صورت، اونو میگن برای در واقع چشم زخم میزنن به صورت و اینها. و میگه خورشید که نیلگون حروف است، هم چشم رسیده کسوف است. داره میگه که ببین خورشیدم، چون حالا بعضی از این چیز با اینکه حالا اسمش نیله و ما رنگ نیلی رو میشناسیم، و وقتایی من سرچ کردم دیدم این نیل رنگای مختلفی داره.
ولی میگه که اینجا این حروف به معنی اصل و ذاته. حالا یه اشاره، یه خود نزدیکی هم داره، حالا خیلی بحث تحقیقی میخواد، منم برام خیلی جالب نیست، نرفتم دنبالش، ولی این بحث حروف توی بحث تصوف یه وقتایی به معنی ذات و یا یه شأن ذاتی و یه غیبی از یه چیزی استفاده میشه. یعنی مثلا به معنی اصل و ذات گاهی حروف رو میبینیم توی کار نظامی، که حالا ممکنه این در واقع یه ربطایی به اون سلسله حروفی و اینا هم داشته باشه، نمیدونم، یعنی فقط یه حدس خیلی چیزه سسته. ولی اینجا منظورش همینه، میگه خورشید که اصلا ذاتش نیلگونه، که میگه من سرچ کردم دیدم این نیله فقط رنگ نیلی نیست، رنگای دیگه هم هست. میگه خورشید که اصلا نیله و نیل رو برای چشم زخم میزنن، یعنی داره توجیه میکنه که حالا برای چی ما رو چشم زدن و اینها. میگه آقا خورشید که اصلا ذاتش نیلگونه اونم چشم زدن. حالا دیگه درسته که این نیلی که به صورت تو زدن به صورت منم زدن برای اینه که مثلا چشم زخم نخوریم، ولی دیگه از خورشید که نیلگونتر نداریم، که اون ذاتش نیلگونه، اونم یه چشم زخمی بهش رسیده که کسوف اتفاق افتاده، خورشید گرفتگی اتفاق افتاده، و اونم برای اینه که خورشید گرفتگی رو ما میبینیم، برای که خورشید رو چشمش کردن، پس اینقدر چشم زخم قویه و من شک ندارم که ما رو چشم کردن که از هم جدا شدیم. هر گنج که برقه ای نپوشد در بردن آن جهان بکوشد. و میگه که ولی اوکی حالا اینکه قایم شدی باشه قبول، و به خاطر این اصلا این داستانه حتما یه خیری توشه. اگر یه گنجی که نپوشوننش، خب جهان میاد میبرتش دیگه. حالا رفتن مجنون به نظاره لیلی، مجنون میخواد بره در واقع دید بزنه. روزی که هوای پرنیان پوش خلخال فلک نهاد بر گوش. خلخال حلقه‌ایه که میدونیم از طلا و نقره است که به پا میندازن، ولی میگه که اینجوری شد خلخال فلک افتاد به گوشش، یعنی ماهو داره میگه. و سیماب ستاره ها در آن صرف شد ذاتش آفتاب شنگرف. در واقع آهنگری داره میکنه که حالا خلخال میاد اون در واقع اون گوشواره رو از ستاره ها میاد گوشواره میسازه و میندازه به گوشش. مجنون رمیده دل چو سیماب یعنی جیوه. و با آن دو سه یار ناز برتاب، در واقع با اون چند تا دیونه‌ای که دنبال خودش را افتادن داره حالا میخواد ببین چیکار میکنه. آمد به دیار یار پویان، لبیک زنان و بیت گویان. میشد سوی یار دل رمیده، پیراهن صابری دریده. این آقای صابری رو تو راه دیده، گرفته پیراهنشو پاره کرده. ولی منظور اینه که یعنی پیراهن کسی رو پاره کردن، یعنی اصلا دیگه دریده اون موضوع رو، اصلا کلا حذفش کرده. میگه که دل رمیده اومد و دیگه اصلا صبری نداره، قلقم کرده صبر رو. میگشت به گرد خرمن دل، میدوخت دریده دامن دل. میرفت نوان چو مردم مست، میزد به سر و به روی بر دست همجوری داشت میزد تو سر مغز خودش، مثل آدمای مست همینجوری نوان میرفت، یعنی چیزی میخوند و میرفت. چون کار دلش ز دست بگذشت، بر خرگه یار مست بگذشت. دیگه رفت دم اون خرگه لیلی، اون چادر خیمه بزرگی که اون چادر اصلی از خرگاه اونجا. خرگاه یعنی خر به معنی بزرگ، و این همون حالا شبیه طویله شد اگر حواسمون نباشه. خرگاه یعنی جای خر، ولی خب حالا خر قبلا معنی بزرگوار، بزرگ اینا هم بوده. و میگه که اون خرگاه یعنی اون جایی که آدم، اون خیمه اصلی، خیمه بزرگ. که چی؟ که بر رسم عرب نشستان ما، بر بسته ز در شکنج خرگاه. که
پرده هم انداختن و که هوا بخوره، ببخشید پرده رو جمع کردن که هوا بخوره و اینا. آن دید در این و حسرتی خورد، وین دید در آن و نوحه‌ای کرد. چششون یه لحظه به هم افتاد، اصلا حال بدی پیدا کردن. لیلی چو ستاره در عماری، مجنون چو فلک به پرده داری. انگاری که اینجوری شد مثل داره تصویر آسمون رو میگه که ببین مجنون مثل فلک، مثل آسمون داره نگهبانی میده، دربونی میده در واقع. برای چی؟ برای ستاره هایی که تو کجاون توی عماری هن، دارن تو آسمون میرن. فلک داره از این نگهبانی میکنه. تصویر یه لحظه اینجوری شد که انگار مجنون این بیرون وایستاده داره دربونی میکنه اون چادری که لیلی توش بوده. لیلی گل بند باز کرده، مجنون گله ها دراز کرده. اون کلیپسی که اون موبندش رو باز کرده لیلی و خب مجنون هم دیگه حالش خراب و اینا. لیلی ز خروش چنگ در بر، مجنون چو رباب دست بر سر. لیلی حال موهاشو داره شونه میکنه، انگاری که مثلا یه ساز چنگی گرفته دستش داره چنگ میزنه. مجنونم مثل رباب داره میزنه تو سر خودش. رباب توی موسیقی عرب رباب قبلا یه اسم یه ساز کوبه‌ای بوده و حتی مثلا شعرهایی داریم که خیلی قراره بکوبی بر رباب. و ربابی که الان ما توی موسیقیمون میشناسیم یه ساز مزرابیه، برای همین ممکنه یه خورده معنیش قاطی بشه، ولی اینجوری رباب قبلا ساز کوبه‌ای بوده و میزد تو سرش، انگار داره میزنه به رباب. و لیلی هم که انگار داره چنگ میزنه، موهاشو گرفته و موهاشو به ساز چنگ تشبیه کرد. لیلی نه که صبح گیتی افروز، مجنون نه که شمع خویشتن سوز. لیلی به گذار باغ در باغ، مجنون غلط هم که داغ بر داغ. یعنی انگاری که مثلا لیلی داره اومده توی باغی، داره یه باغی رو مثلا منظور اینه که لیلی خودش مثل یه باغیه که رفته تو دل یه باغ دیگه. مجنون، ولی اشتباه میگم، غلط میکنم، نه باید اینجوری بگم. انگاری که برای مجنون باغ در باغ نیست، داغ بر داغه. انگاری که یه داغی داشته، حالا این اومده این دیدن لیلی داغ دیگه هم روی داغاش گذاشته و اینها. لیلی چو قمر به روشنی چست، مجنون چو قصب برابرش سست. و لیلی خیلی تازه و خیلی روشن جلوش قرار میگیره، مجنون مثل قصبه، مثل یه پارچه ظریفی که از کتون میبافتن، میگم مثل یه پارچه اصلا شل سست در برابرش. پارچه هم که شما هر حالتی بخوای بهش بدی در میاد. لیلی به درخت گل نشاندن، مجنون به نثار در فشاندن. یا لیلی به درخت گل نشاندن، داره مثلا که موهاشو میبنده و احتمالا اینا رو تصویر میکنه. مجنون هم داره همینجوری دور میافشانه، داره شعر میگه و داره زاری میکنه و اینا. لیلی چه سخن پریفشی بود، مجنون چه حکایت آتشی بود. مثلا از لیلی چی بگم، یه پریوشی بود، یا چیز مثل پری بود. مجنون رو چی بگم والا، یه آتیشی بود انگار. لیلی سمن خزان ندیده، مجنون چمن خزان رسیده. اون یه گل تر و تازه‌ای بود که هنوز بهاره، هنوز خزان ندیده. سمن این گل یاسمن، و میگه مثل یه گل یاسمنی که هنوز خزون ندیده، خیلی تر و تازه خوشگل اینا. مجنون ولی این طرف یه چمنی بود که انگاری که خزون بهش زده دیگه، خزونش رسیده، خیلی حال نزاری داره. لیلی دم صبح پیش می برد، مجنون چو چراغ پیش می مرد. این میگفت که لیلی انگاری که مثلا دم صبح اینقدر تازه از صورتش و اینقدر نگاهش اینا تر و تازه است، مثل صبح میمونه. ولی مجنون مثل چراغی که پیش صبح فدا میشه. این تعبیر رو بعداً سعدی هم داره، میرسیم توی سعدی خانی بهش که خیلی زیبا اونجا استفاده میکنه که
در واقع چراغی که پای صبح قربانی میشه داره اینجا مجنون رو به اون تشبیه میکنه. میگه مجنون مثل صبح داره میاد، ببخشید لیلی مثل صبحه که داره میاد، مجنون یه چراغی در جلو این صبح قربانی میشه. تصویر چیه؟ تصویر اینه که وقتی صبح میشه مثلا شمع و چراغ اینا رو خاموش میکنیم دیگه، لازم نداریم چراغی رو صبح روشن باشه، چراغ مال روشن کردن شبه. و این تشبیه شده، یعنی استعاره یا میشه گفت مثلا تصویر تمثیلی که استفاده میشه اینجا برای اینه که میگن آقا چراغ دم صبح جلو پای صبح قربانی میشه، پیشمرگ صبح چراغ که تا صبح روشن بوده، به محضی که صبح میرسه اینو سرشو میبرن، خاموشش میکنن. و میگه حالا لیلی هم همینجور، لیلی هم مثل صبحه که داره میاد، مجنون مثل اون چراغ است که جلو پای صبح داره میمیره، داره قربانی میشه. لیلی به کرشمه زلف بر دوش، مجنون به وفاش حلقه در گوش. حلقه در گوش بودن یعنی غلام بودن، یعنی بنده بودن، یعنی که خیلی داریم غلام حلقه به گوش و اینا. و حالا میرسیم جلوتر توی اون داستان که مجنون میبرنش دم کعبه، اونجا یه کاری با حلقه میکنه نظامی توی شعر که حالا بعد برسیم ببینیم چه شاهکاریه اون. ولی میگه که مجنون دیگه بنده لیلی شده بود، لیلی زلفشو انداخته بود رو دوشش با یه ناز و کرشمه، مجنون ولی حلقه انداخته بود تو گوشش برای اینکه دیگه بنده شده بود. لیلی به صبوح جان نوازی، مجنون به سماع خرقه بازی. و خرقه بازی اینجا خرقه باختن منظورش اینه که یه سماعی داره میکنه، خود بی خود میشه دیگه، لباساشو پاره پوره میکنه. اون در واقع کسی که داره سماع میکنه اینقدر از خود بی خود میشه خرقهشو پاره میکنه. و لیلی داره در واقع رخ نمایی میکنه، مثل صبح داره در واقع پرزنت میکنه خودشو به مجنون و اینها مثل صبح، ولی مجنون اصلا دیوانه شده و داره خرقه‌شو پاره میکنه. لیلی ز درون پرند میدوخت، یه پارچه خیلی حریر رو لیلی اون تو نشسته بود داشت انگار حریر میدوخت. لطافت صحنه اینجوریه، مجنون این بیرون داشت مثل سپند میسوخت. لیلی ز درون پرند میدوخت، مجنون ز برون سپند میسوخت. لیلی چو گل شکفته میرست، مجنون به گلاب دیده میشست. اون داشت اونجا واسه خودش مثل گل همین میرست، اونجا داشت واسه خودش زندگی میکرد، مجنون این بیرون داشت چشمشو با گلاب میشست، یعنی گریه میکرد. لیلی سر زلف شانه میکرد، مجنون در اشک دانه میکرد. اینجا اشک مثل مروارید داشت اینا رو دونه میکرد، داشت از اشکش یه گردنبند یه چیزی درست میکرد، اینا دونه میکرد یا میشمرد مثلا، حالا میتونیم هر جوری بگیم. ولی لیلی هم اونجا واسه خودش شونه میکرد موهاشو، اینا این خیالش هم نبود. لیلی می مشک بوی در دست، مجنون نه ز می ز بوی می مست. می رو یعنی در واقع لیلی رو تشبیه کرده به می. هم عشق رو میتونیم بگیم که حالا این بو و می و اینا خیلی میتونیم از توش تصویر در بیاریم. یعنی لیلی اونجا داشت واقعا داشت مشروب میخورد، واقعا داشت شراب میخورد، یه می مشک بوی دستش گرفته بود داشت مینوشید. ولی از این طرف مجنون از می مست نبود که، از بوی اون می که حالا میگم این میه میتونه بویی که لیلی ازش اومده بیرون از چادر باشه، اون بوی خوش درون چادر رو داره میگه. هم اگر بو رو به معنی آرزو بگیریم، لیلی میشه خود میه و میگه از آرزوی اون می مست شده، حتی یعنی فقط از آرزوش هم مسته دیگه، چه برسه که بهش برسه. حالا اینجا برای همین میگه قانع شده این از آن به بوی، وان راضی از این به جستجوی. یعنی میگه که این هم یه بوی ازش برسه براش بسه، اونم همین که بدون این دنبالشه، این داره حالش خرابه و داره جستجوش میکنه و اینا کافیه. یعنی دیگه وصالی در میون نیست، این یه بوی بسشه و اون یه جستجوی.
از بیم تجسس رقیبان سازند ز دور چون رقیبان. رقیب ما الان به عنوان هماورد خیلی استفادهش میکنیم، ولی در واقع رقیب در اون زمان نگهبانهای جلوی در خونه معشوقن دیگه. یعنی این رقیبی که خیلی هم عاشق همیشه بهش فحش میده و از بیم رقیبان و نمیدونم اینا همیشه میناله، در واقع مثلا دربونه که مراقبت میکنه، مثلا معشوق تو خونه است، چون خیلی تصویر این چیزی میشه اگر رقیب رو به عنوان رقیب عشقی در نظر بگیریم که به معنی امروزیش باشه، همیشه یک عالمه از این رقباها در خونه یارو هستن و اینم بیرون وایستاده داره نگاه میکنه فحش میده به رقیب، در حالی که رقیب نگهبان معشوقه. و حالا اینا میگه این دوتا هم ولی از ترس اینکه این نگهبانا بیان یه پیگیری بکنن بخوان خبر ببرن و بیارن، همینجوری از دور بسشون، از دور مثل غریبه ها به هم نگاه میکردن و اینا، خیلی نخ نمیدادن به هم که آشنان و اینا. و آخرش هم تا چرخ بدین بهانه برخاست کان یک نظر از میانه برخاست، که میگه که تا زمانی که این فلک همینجوری داره بهونه میاره، یعنی بهونهشو در واقع دیگه از بین ببره، اون وقت حالا این نظرم همینجوری بود. یعنی تا زمانی که اینا منتظر موندن همینجوری یه نظرم دیگر نگاه میکردن، منتظر زمانی بودن که دیگه چرخ و روزگار و فلک و اینا این بهانه رو ازشون بگیره و دیگه اینا به وصال هم برسن. اینم تا اینجا بخش 13 بود و میریم برای بخش بعدی که پدر مجنون قراره بره خواستگاری. تا بعد.